چگونه با حقیقت روبرو شویم، خودمان را بپذیریم و زندگی بهتری بسازیم. درود بر شما، پرویز پورمجید هستم. خیلی خوشحالم از اینکه باز هم فرصتی پیش اومده تا با هم دیگه بررسی و بازخوانی یک کتاب جدید رو انجام بدیم. کتابی که دستم رسیده با عنوان دروغ‌هایی که به خودمان میگوییم هست. نویسنده دکتر جان فردریکسون و ترجمه خانم صدیقه اوشنی هست از انتشارات یوشیتا. کتاب یه جلد فوق‌العاده زیبا با یه طراحی بسیار عالی داره که من واقعا خوشم اومد ازش. حتما بعد از گوش دادن این پادکست ها اگر دوست داشتید این کتاب رو تهیه کنید و مطالعه کامل بکنید. برای شروع متنی که روی کتاب چاپ شده تا کتاب رو معرفی کنه رو من براتون میخونم. ما به خاطر دروغ‌هایی که به خودمان میگوییم تا از درد اجتناب کنیم بیمار میشویم. شاید به جای آنکه درک کنیم شخصی به ما ظلم کرده است، به دروغ تصور میکنیم خودمان بد هستیم. کتاب دروغ‌هایی که به خودمان میگوییم معنای واقعی روان درمانی را به ما میآموزد و هدف اصلی آن آشنا کردن مخاطب با نحوه روبرو شدن با حقایق زندگی است. پذیرش احساسات، تحمل آنها و از همه مهمتر روبرو شدن با واقعیت زندگی محور اصلی این کتاب است. تحمل رنج‌های زندگی می‌تواند بسیار دشوار باشد و چیزی که آن را غیر قابل تحمل می‌کند انکار ماست. همه ما درباره دنیای اطرافمان و کسانی که با آنها در ارتباط هستیم پیش‌فرض‌هایی داریم و عقیده نویسنده گاهی همین پیش‌فرض‌ها باعث رنج ما می‌شوند و تغییر یا از بین بردن آنها می‌تواند ما را به آرامش برساند. در مقدمه کتاب که از زبان خود دکتر نوشته شده به این شکل شروع میشه که روزی زنی به مطب من آمد، آهی کشید و گفت نمیدانم برای زندگی مشترکم چه چاره‌ای بیاندیشم. شوهرم مدام با زنهای دیگر روابط نامشروع دارد. ما در جلسات زوج درمانی هم شرکت کرده ایم اما هیچ فایده‌ای نداشته است. او از این بابت احساس گناه می‌کند یا دست کم اینطور می‌گوید، اما هر بار قول می‌دهد که به من وفادار باشد. باز هم وارد رابطه نامشروع دیگری می‌شود. من باید او را ترک کنم، اما حفظ رابطه زناشویی آسان‌تر از طلاق گرفتن است. گفتم او قول می‌دهد وفادار باشد اما بعد با زنان دیگر وارد رابطه می‌شود؟ بله. آیا میتوان گفت شما کنار مردی مانده اید که مدام قول وفاداری میدهد و سعی میکنید مردی را فراموش کنید که روابط نامشروع دارد؟ اما من نمیتوانم او را فراموش کنم. شما نمیتوانید حقایق را فراموش کنید، اما به نظر میرسد که با وعده های او ازدواج کرده اید. این خیلی بیرحمانه است. قصد ندارم شما را آزار دهم. آیا روابط نامشروع همسرتان در مقایسه با خواسته شما برای وفاداری بیرحمانه بوده است؟ بله. اگر به جای اعمالش گفته‌هایش را باور کنید، آیا باور گفته‌هایش برایتان دشوار نیست؟ بله، همینطور است. اگر بگویم شما خودتان را آزار می‌دهید و رفتاری را که باید در نظر داشته باشید نادیده می‌گیرید، آیا اجازه می دهید آن را بررسی کنیم تا بتوانیم به رنج شما پایان دهیم؟ وقتی این مسئله را اینطور مطرح می کنید منطقی به نظر می رسد. اما ما دیگر هیچ رابطه زناشویی با یکدیگر نداریم. درک می کنم که دیگر با هم رابطه ندارید، اما از آنجا که هنوز در کنار او مانده اید، آیا می توان گفت با دروغ‌هایش زندگی می کنید؟ چشمهایش پر از اشک شد و گفت چگونه او را ترک کنم؟ نیازی به این کار نیست. همسر وفادار قبلا شما را ترک کرده است. اما می‌خواهید به شما کمک کنم که دیگر منتظر برگشت او نباشید؟ این زن امید داشت وفاداریش شوهرش را نیز وفادار کند، اما اینطور نشد. چرا او به خودش دروغ میگفت؟ چرا همه ما به خودمان دروغ میگوییم؟ پذیرفتن آرزوهایمان آسان‌تر از پذیرش شرایط موجود است. به عنوان درمانگر این زن در جلسه اول متوجه نشدم
که چرا دروغ‌های شوهرش را پذیرفته است. ممکن است در جلسه بعدی هم متوجه نشوم، زیرا حقایق با گذشت زمان آشکار می‌شوند. مهم نیست تا چه اندازه کسی را می‌شناسیم، زیرا آن شخص همیشه یک راز خواهد بود. بنابراین اگر هر فرد را یک راز بدانیم، روان درمانی مانند ملاقات یک راز با راز دیگر است. چرا سراغ درمانگرها می رویم؟ با زوال ادیان سنتی ما به طور فزاینده‌ای برای درخواست کمک، پایان دادن به رنج‌ها و پایان معنای زندگی به درمانگران روی آورده‌ایم. روان درمانی برای بسیاری از افراد به یک اعتراف سکولار تبدیل شده است. گرچه ما خواهان تغییر درونی هستیم، از دیگران می‌خواهیم با تایید اعتبار، اصلاح ما یا توصیه‌هایی برای تغییر دیگران به ما کمک کنند تا از تغییر اجتناب کنیم. درمانگرانی که خواهان التیام هستند ممکن است در صدد اصلاح منطق ما برآیند، به حرف‌هایمان گوش کنند یا نگرش‌هایی ارائه دهند. اما اگرچه هر یک از اینها از اجزای ضروری در روند درمان هستند، هیچ کدام به خودی خود درمان محسوب نمی‌شوند. یک رابطه درمانی تنها یک روش، یک تکنیک یا عملی نیست که روی ما انجام می‌شود. برای بهبود و التیام باید خودمان را وقف کشف حقایقی کنیم که از آنها اجتناب می‌کنیم و از طریق دروغ‌هایی که به خودمان و دیگران می‌گوییم از پذیرش آنها سر باز می‌زنیم. ما به مشاوره نیاز نداریم، بلکه باید در ورای دروغ‌ها کاوش کنیم تا چیزی را بیابیم که در جستجوی آن هستیم. ما نیازی به اصلاح نداریم، شاید تصور کنیم که به اصلاح نیاز داریم، اما در بیشتر مواقع به دنبال اصلاح خیال پردازی‌ها، توهمات فرو ریخته، خود انگاره‌های در هم شکسته و ایده‌های نادرستی هستیم که باعث رنج و درد ما می‌شوند. تنها با رها کردن دروغ‌ها می‌توانیم واقعیت را تجربه کنیم. سپس می‌توانیم خودمان را بپذیریم و شادابی و نشاطی را که با دروغ‌هایمان از دست داده‌ایم دوباره کشف کنیم. یک درمانگر خردمند تنها درباره طرز فکر ما صحبت نمی‌کند. روان درمانی یک رابطه رو در رو نیست. درمانگر خردمند در مقابل پرگویی‌ها، سخنان بیهوده و حرف‌هایی که فی‌البداهه به زبان می‌آوریم ساکت نمی‌نشیند. اگر گفتن حرف‌هایی که به ذهنمان می‌رسد باعث بهبودی مردم می‌شد، میخانه‌ها مدت‌ها پیش بشریت را شفا داده بودند. یک درمانگر عاقل تنها بر بینش تکیه نمی‌کند، زیرا بینشی که از ذهن نشأت می‌گیرد نمی‌تواند دردی را که در قلب‌های ماست تسکین دهد. پس فرایند بهبود چگونه رخ می‌دهد؟ درمانگر به ما کمک می‌کند تا شخصیت واقعی خودمان را ورای کلمات، بهانه‌ها و توضیحات گوناگون تجربه کنیم. به این ترتیب زندگی درونی خود مانند نیازها، افکار، احساسات و زندگی بیرونیمان را که به واسطه دروغ‌هایی که درباره خودمان و دیگران باور می‌کنیم و از چشممان پنهان مانده است به راحتی در آغوش خواهیم گرفت. از طریق رویارویی با چیزی که خودمان را از آن پنهان می‌کردیم به سمت یک چالش درونی به نام شفا حرکت خواهیم کرد. اگر بر اساس ادعای افلاطون دانش و آگاهی غذای روح باشد، فرایند بهبود زمانی اتفاق می‌افتد که آنچه را که از آن دوری می‌کنیم تحمل کنیم تا آگاهی پدید آید. قرص‌ها، واکسن‌ها و شوک الکتریکی نمی‌تواند جایگزین رابطه زنده‌ای مانند رواندرمانی باشد. این کتاب نشان می‌دهد که مواجهه با چیزی که از آن اجتناب می‌کنیم چگونه می‌تواند باعث بهبود ما شود. نمونه‌هایی که بر اساس پرونده‌های واقعی بیمارانم در این کتاب ارائه کردم، افرادی را نشان می‌دهد که مثل همه انسان‌های دیگر با مشکلات گوناگونی مواجه هستند و به بهانه‌هایی چنگ می‌زنند که همه مردم از آن استفاده می‌کنند. در نهایت نشان می‌دهد که این افراد چگونه می‌توانند با همراهی یک درمانگر
در برابر مشکلات تحمل ناپذیری که قبلا از مواجهه با آنها هراس داشتند تاب بیاورند. در این کتاب با استفاده از مجموعه‌ای از روایت‌های واقعی نشان خواهیم داد چگونه یک بیمار از طریق ملاقات صمیمانه با یک درمانگر بهبود می‌یابد. گرچه بیماران ممکن است خواستار دریافت مشاوره و شنیدن سخنان کلیشه‌ای باشند، اما همواره به سمت جنبه‌ای از شخصیت خودشان که زیر رنج‌هایشان دفن کرده‌اند گرایش دارند. آنها به دنبال چه نوع آگاهی و دانشی هستند؟ این روزها که مفهوم حقیقت اغلب نادیده گرفته می‌شود، چرا مردم همچنان حقیقت را در آغوشی به نام رواندرمانی جستجو می‌کنند؟ خب توی قسمت بعدی این اپیزود فصل 1 رو ما شروع می‌کنیم که در واقع نویسنده از نمونه‌هایی از بیماران خودش در واقع برای ما توضیح میده، البته با نام‌های مستعار، و ما میتونیم ازشون پند بگیریم. امیدوارم که توی قسمت بعدی هم همراه همون باشید. موفق باشید.